با این کار حتی تو ویدیو کال برای آدمای اون سر دنیا هم میتونی همه رو متحیر بکنی. دقیقاً تو همین ویدیو قراره بهت بگم که چه کارتی رو قراره انتخاب کنی. مثلا انجام دادنش فقط ویدیو رو پاز بکنین، برین دست کارتتون رو بیارین. خب حالا که دست کارتتون رو آوردین، 9 تا کارت از هر جای دست کارت که دلتون خواستش جدا کنین و بذارین بیرون. خب بعد از اینکه 9 تا رو جدا کنین، بقیه دست کارت رو میذارین کنار و این 9 تا رو شروع می‌کنین تو هم دیگه برد زدن. خب توی 9 تا ازتون میخوام که 2 تا از کارت‌های رو برداریم بندازیم. انجام دادیم. اوکی، 2 تا هم از ته بندازیم. 2 تا هم از وسط بندازیم. الان 3 تا کارت دستتون درسته؟ خب از بین این 3 تا هر کدومی که دلتون خواست انتخاب کنین و ببینین و حفظش بکنین. مال من 8 دله. مال شما هر عددی که بوده یا هر خالی که بوده شو تو ذهنتون داشته باشید. اون کارت هم بندازین و اون 2 تا کارتی که میمونن هم بندازین روش. خب برای انجام دادنش بعد کارت ها رو شروع کنید اسپل کردن. اسپل کردنش هم به زبان انگلیسی. برای همین من یه لیست اینجا براتون گذاشتم که اگر که زبانتون خوب نیستش بتونید درست اسپل بکنید. کارتتون هر چیزی که بوده اول میایین اون حرفش یا اون که شاه دل یا عدده رو شروع کنید اسپل کردن. مثلا مال من 8 بود میشه 8. من میگم EIGHT. کارت اولم رو اسپل کنم و بقیه دست کارت رو میذارم روش. میخوایم بگیم 8 دل. حالا مال شما هر چی که هست همونو بگیم 8 یه آف میاد وسطش، میگیم OF. میگیم 8 of hearts و بقیه دست کارت هم میذاریم روش و میریم سراغ اون خال کارت ها. حالا مال شما هر چیزی که هستش، خشت دل پیکه گیشنیزه براتون گذاشتمش. به تعداد این شروع کنین کارت گذاشتم. برای من دل بود، میشه هارت، میشه HEARTS و بقیه دست کارت هم میذارم روش. و برای اینکه این کار انجام بشه ما میگیم اوکی، میشیم اوکی. بقیه دست کارت هم میذاریم روش. خودتونم باید میدونم الان بدونین کارتتون کجاست، منم نمیدونم کجاست، ولی قراره که با هم دیگه کارتی که انتخاب کردی رو پیدا بکنیم. قرار چه شکلی؟ ازتون میخوام که یک کارت رو از رو بردارین بذارین زیر و یک کارت بعدی رو بذارین زمین. دوباره یک کارت رو بذارین زیر، دوباره یک کارت رو بذارین زمین. این کار رو تا زمانی انجام بدین که کارتای تو دستتون تموم بشه. یک کارت رو میذاریم زیر، یکی میذاریم زمین، یکی زیر، یکی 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 زمین. یه کارت دستتون بود، کارت رو نگاه نکنین. واسه اولین بار با صدای بلند به من بگین که کارتی که انتخاب کردین چی بود. جدی با صدای بلند گفتین؟ دست درد نکنه. مال من 8 دل بود. کارتتو برگردون و همونطور که میبینین 8 دل برای من در اومد. قطعا برای شما هم کارتی که انتخاب کردین در اومده. کارتی که انتخاب کردین رو همین الان بریم برای من کامنت بکنین که چه کارتی بوده، ویدیو رو لایک بکنین، حمایتتون رو یادتون نره و اگه که چنل ما رو سابسکرایب نکنین حتما سابسکرایب کنین. بریم سراغ آموزش. خب بچه‌ها امیدوارم که از اجرا لذت برده باشین. انجام دادن این کار خیلی راحته و همیشه انجام میشه و یه جورایی شباهت بازی با عدد ریاضی. من یه سری تغییرات خودم روش دادم ولی با هم بریم ببینیم که چجوری اتفاق میفته. برای شروع کار شما 9 تا کارت لازم دارین. 9 تا از هر جای دست کارت که دلتون خواست میتونید انتخاب بکنید و مخاطبتون بگیم و این نقطه رو اولش میتونه شروع کنه برد زدن، فرقی نمیکنه. اینجا به بعد مهمه وقتی که دست کارت رو باز میکنین برای من مهم نیستش که کارتتون چه، برای من مهم اینه که کدوم کارته. خب این کارت از همه مهمتره، یعنی سومین کارت از رو میشه تارگت شما. حالا اینجا برای من آس پیک واسه شما هر چیزی میتونه باشه. حالا من میام چیکار میکنم؟ من اگه بیام بهتون برگردم بگم که مثلا بیاین سومین کارت از رو حفظ بکنی، این کار دارم بهتون دستور میدم. خب واسه همین این کارو نمیکنم، میام از یه راه منطقی تر میرم جلو که البته سازنده اصلی این کارو میگه بکنه، یعنی برمیگردم میگه سومین کارت حفظ بکن چون کارت رو بر زده به نظر اون چیزی نیست، ولی من نمیخوام کار بکنم. من میام برمیگردم میگم آقا 2 تا کارت از رو بنداز، مخاطب میندازه، میگه 2 تا از ته بنداز، بعد 3 تا انداختم من، مخاطب میندازه، من 2 تا از وسط دست کار از هر جا که دلت خواست
بنداز. مخاطب میداده 3 تا کارت دستش میمونه. من هدفم اینه که سومین کارت رو مخاطب ببینه دیگه. یعنی من الان 3 تا کارت دارم، پس مهم نیست کدوم اینا رو ببینه. مثلا میگم هر کدوم دلت خواست ببین. مثلا مخاطب اینو برمی‌داره دوره 8 دارم زبطش کن. حالا میگیم ایس رو برمی‌داره، میگیم که تک پیکه، میگیم اینو بنداز، این 2 تا کارت هم بندازش. الان چه اتفاقی افتاد؟ الان مخاطب سومین کارت رو فهمیده، کارتش سومی، هر کدوم هم که دلش خواسته برداشته، ولی شما یه روش خیلی منصفانه گذاشتین خودش انتخاب کنه، نه اینکه بهش بگیم برو سومین کارت رو انتخاب کن. این از پارت اول که ازش رد میشیم. پارت دوم بهتون گفتم کار ریاضی طوره و قطعا اتفاق میفته همیشه. میون شروع میکنی از اینجا به بعد کارتش رو اسپل میکنی، کارتش هر چیزی که بود همون رو اسپل کنی، مهم نیست تعداد حرفا، همون رو اسپل بکنی، در نهایت به نتیجه میرسی. حالا اینجا میتونین برگردیم ما میگیم حالا ما میگیم آس پیک در از ایس آف اسپیدز، میگیم که A C E آسو گفتیم، بقیه از کارت میذاریم روش. Ace of Spades O F ش هم میذاریم و در نهایت Spades S P A D E S بقیه از کارت هم میذاریم روش. اینجا چه اتفاقی میفته؟ وقتی که کارت رو اسپل میکنیم کارت مخاطب میشه پنجمین کارت، یعنی من حتی 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا کارت مخاطب میاد پنجمین کارت. همیشه این اتفاق میفته، یعنی مطمئن باشین که کارت مخاطب میشه پنجمین کارته. اونجا توی آموزش که خود چیز میده، خود اون سازنده میده، برمیگرده میگه که کلمه ماجیک رو اسپل کنی، میشه MAGIC رو سی که برگردونی کارت مخاطب بود و مخاطب میگفتش که چون کلمه ماجیک رو اسپل کردی اتفاق میفته، ولی من دوست نداشتم اینو. من مثلا یه تایمی با اسم خودم انجام میدم، گفتم اسم من رو اسپل کنیم، ولی همیشه احساس میکردم یه چیز قضیه کمه این واسه احساس میکنم در نمیاده. واسه همین یه روتینی هستش آیه وودی آراگون اگر اشتباه نکنم که یاد میده راجع به اینکه چجوری به یه کارت برسیم، اما برای انجام دادنش روی این تعداد کارت شما احتیاج دارین که کارت مخاطب به کارت سوم، ولی الان کارت پنجمه. چیکار میکنی؟ بگین خب برای اینکه این کارت انجام بشه شما باید اوکی بدین، میگین اوکی، 2 تا کارت در رو برمی‌دارین، بقیه دست کارت هم میذارین روش و همین راحتی. الان کارت که مخاطب انتخاب کرده کارت سومه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ کاری که بهتون میگم انجام بدین در نهایت به کارت مخاطب میرسین که سومین کارته. یه کارت رو میذارین زیر، یه کارت رو میذارین زمین، میگین این کارو تا زمانی انجام بده که یه کارت دستت بمونه. و حالا این چه اتفاقی اینجا میفته؟ من سومین کارت رو بذاریم براتون برعکس کنم، خب که واضح‌تر بتونید ببینید. شما یه کارت رو میذارین زیر، یکی رو میذارین زمین، کارت مخاطب میذارین زیر، میذارین زمین، میذارین زیر، میذارین زمین، میذارین زیر زمین، زیر زمین، زیر زمین رو دارم میگم، میذارین زیر، یکی زمین، اینجا اینم میره زیر و در نهایت این کارت میمونه و این کارتیه که دست مخاطب میمونه. یعنی سومین کارت کارتیه که توی 9 تا کارت در نهایت دست مخاطب میمونه و همه اینا رو حذف کردی. میگه همه اینا رو حذف کردی، درسته؟ مخاطب میگه درسته. میگه کارتی که انتخاب کرده بودی تو تمام این به هم ریختگی‌ها و ریخت و پاشو و اسپل کردن و گذاشتن و چی بود؟ مخاطب میگه واسه پیک کارت رو برگرد. وقتی که برمیگردونه این کارت دست خودشه، واقعا اون لحظه اونم دلیلش اینه که تمام مدت مخاطب خودش داشته این کار رو میکرده و این خیلی مهمه که واسه همینه که من اومدم اصلا از پشت دوربین این کار رو سعی کردم انجام بدم و نرفتم سراغ که بخوام برای کسی دیگه انجام بدم، چون مطمئنم وقتی که شما تو خونه‌تون نشستین و دارین ویدیو رو نگاه می‌کنید و وقتی به اون کار می‌رسید واقعا براتون هیجان انگیزه. یعنی اون حسی که اون لحظه اولی که براتون اجرا کردم داشتین اون حس درستیه. حالا فکر کنید که برای مخاطب واقعی تو بیرون دارین انجامش میدین. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. اگه کمطوری که حتما ویدیو رو لایک بکنین و برای اینکه بتونین متوجه بشین که چجوری میتونین تو مهمونی یه آدم خاصی باشین و یه کار بامزه و خفن انجام بدین، حتما این ویدیو رو ببینین چون که خیلی بهتون کمک میکنه که کار رو بتونین انجام بدین. مرسی.